برادران بزرگوار من، سروران گرامی من، این شعری که راجی سرودم، این شعری که سرودم راجی به حس وطن دوستی هست. دیگر روشن میگیره. راجی به خاک مادرزاد این شعر را سرودم و این یک به خاطر جوانای گرامی که مرا بسیار باعث میشوند که این شعر دوباره بخوان، برایشان دوباره خوانی میکنم. و دیگر از برادرای بزرگوار خواهش میکنم که فقط در اثنایی که ما شعر میخوانیم خب باشند تا ای که خلاص میشه باز هرچی که میگم بگم. نویسم داستانی از درایم خاک مادرزاد، شروع کردم به زیور دادن این شعر ای استاد. درایم سرزمین شعر مردان دلیران است، درایم خاک خاوربیشه و مرد میدان است. درایم ملک آبی سرزمین و خاک و بوستان است، درایم ملک آسیل آور و سرشار دوران است. بینازم زرک و آلانی و پینگانیش جانا، و شهر لنگرش نیگر عجایب چوک و دوکان است. مسلمانان قشلاق قلق دلکش و زیباست، ملنگاهش عجایب نقش در دامان کوهان است. نیگر قشلاق آجی پهلوان را همچنان مقبول، با ماجرا عجایب لیسه مقبول نسوان است. با کولابی رویم سیل و تماشایی کنیم یک دم، به خندانشر درختی سیب و انگور بین فراوان است. بکنم قشلاق چپا راست میگردد درست و خوب، در خیدرک میان کوهساران خوب چراغان است. شنو تعریف چندان از گزکیل یار و دوستانم، گزکیلم میان کوهساران برق جوشان است. تگابی امتلا مایان رویم با دیدنی گلها، به خاسپت گلچی گفته گل در آنجا مفت و ارزان است. شنو تعریف شهر نوی بالای درایم را، شهری بالا همیشه خرم و سرشار و خندان است. رویم بادی سیدان مردمی با غیرتی آنجا، روی دشتم سهید است و مرید است جمله انسان است. رویم چشم قلندر مردمی با علم و با فرهنگ، به دیباسی شعای عشق در روی نکوان است. به دیملایان ازاران شادی و خوشی شود برپا، به کرسن گل ازاران جلوه دارد او شتابان است. تگابی راست میریم در فضای سرد ام خوشبو، تگابی راست مکمل در فضای علم و عرفان است. رویم با ترگنی با دیدنی آن سوسن و سنبل، مغلطی را ببین چی دشتی انوار جای دیقان است. رویم با پیتاوک آن کپک و قمری لانهش آنجاست، باغی صوفی کبوترهای خوشروبین فراوان است. رویم با شاخی گلان ارچی اسرارش کنم زیباست، به منجی سوسن گل روز در چی یک گلستان است. رویم با قوت علی جای شیر است ماسیا قیمق، دوابا و قوت علی همه یک دین و یک جان است. تگابی آمچیان میریم ببینیم خیش ام دوستان، مشاتیلش چه خوش منظر میانی کوهساران است. رسیدیم بادی پایان مردمان لبها پری خنده، رویم بادی میانه جای علم است جای عرفان است. خرامان می رویم با سوی دیبالا، دیبالا خاک مادر خاک خاور خاک مایان است. شدم شاعر منم مایر نویسم شعر خوشمنظر، قبول یار و دوستانم شود لطف شمایان است. سخی شعر را نوشتی تو عجب در وصف این میهن، که این میهن همیشه سرزمینی نر شیران است. تشکر.